خب رفقای عزیزم سلام. بریم سه تا از تمرین‌های مهم افزایش دامنه حرکتی و افزایش قدرت مچ‌ها رو با هم دیگه ببینیم. توی تمرین اول کف دستاتون رو طبق ویدیو روی زمین بذارید و تا جایی که مچ‌ها بهتون اجازه میدن به سمت جلو حرکت بکنید. دقت داشته باشید که توی انجام این تمرین پاشنه دستاتون از زمین نباید جدا بشه رفقا. الان هم انجام همون تمرین رو دارید از زاویه نزدیکتر تماشا میکنید. رفقای عزیزم این تمرینات توسط فیزیوتراپی‌های مختلف ورزشکاران و مردم عادی توصیه میشه. در نتیجه براتون آسیبی نداره، اما اگر قرار آسیب نبینید حتما این نکته رو در نظر داشته باشید که بیش از حد توان مچاتون به مچاتون فشار نیارید و در واقع تمریناتون زیاده روی نکنید. این تمرین رو توی 3 ست 10 تایی انجام بدید و بعد از انجام دادن تمرین مچاتون رو به شکل مقابل بازی بدید و استراحت بدید در واقع. خب رفقا بریم سراغ تمرین دوم که جهت دیگه ای از دامنه حرکتی مچ رو در بر میگیره. طبق ویدیو دستتون رو روی زمین بذارید، در واقع پشت دستاتون رو روی زمین بذارید و تا جایی که در واقع مچ‌ها بهتون اجازه میدن در واقع به عقب بیایید و طبق ویدیو روی پاهاتون انگار میخواید بشینید. فشار روی مچ‌هاتون زیاده، در نظر داشته باشید که مچ‌هاتون از زمین نباید کنده بشه، یعنی بیش از حد در واقع به عقب نباید بیایید. الان هم دارید نمای نزدیکتر این تمرین رو انجام میدید تا بهتر درک بکنید که این تمرین رو چطور باید اجرا بکنید. دوستان تاکید میکنم به هیچ عنوان در انجام این تمرین ها زیاده روی نکنید رفقای عزیزم که خدای نکرده دچار آسیب نشید. رفقا این تمرین رو هم 3 تا ست 10 تایی انجام بدید و بعد از یه استراحت کوتاه مطابق ویدیو میریم سراغ تمرین بعدی. کف دستاتون رو به شکلی که پنجه در واقع نوک انگشتاتون به سمت زانوهاتون باشه بذارید کف زمین و در جهت خلاف حرکت بکنید به شکلی که دارید توی ویدیو میبینید. انگار میخواید بشینید ولی نوک انگشتای دستاتون باید به سمت خودتون باشه. کشش زیادی رو در قسمت ساعد احساس خواهید کرد مسلماً، ولی باز هم تکرار میکنم اینجا توی این تمرین که به هیچ عنوان تو انجام این تمرین ها زیاده روی نکنید که خدای نکرده دچار آسیب نشید رفقای گل. این تمرین رو هم 3 تا ست 10 تایی انجام بدید و بعدش یه استراحت کوتاه به مچاتون بدید. اینم از این 3 تا تمرین کاملا براتون مفیده و میتونید ازش استفاده بکنید برای تقویت مچاتون و نگران آسیب دیدگیاتون هم نباشید. این تمرینات آسیب نداره. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. تا ویدیوی دیگه خدا نگهدارتون.